10 سوالی که خیلی ممکنه ذهن افراد رو در رابطه با اختلال نعوذ درگیر بکنه و سوال اساسی است که در ذهن هر کسی به وجود میاد و شاید هیچ جا جوابش رو نشنیده باشه رو امروز در این ویدیو میخوام مطرح کنم و پاسخ بدم. بسیار مفید و بسیار چالش برانگیزه در بسیاری از سوالات. پس پیشنهاد میکنم که حتما تا انتهای ویدیو همراه من بمونید. نکات بسیار مفیدی دستگیر شما خواهد شد با این سوالات و خیلی از این سوالات ممکنه سوالات شما هم باشه. من هم پوریا هستم و خیلی خوشحالم که بار دیگر در برابر دیدگان پرمهر و پرمحبت شما عزیزان دلم قرار دارم. هر هفته در این چنل ویدیوهایی با موضوعات پزشکی، سبک زندگی سالم و آشنایی با انواع بیماری ها خواهیم داشت. اگر به این موضوعات علاقه دارید حتما چنل رو سابسکرایب بکنید، زنگوله کنار سابسکرایب رو هم فعال بکنید تا به محض انتشار ویدیوهای جدید از اونها مطلع بشید. همچنین اگر ویدیو رو دوست داشتید اون رو لایک بکنید و به دوستان و آشنایان خودتون هم ویدیو رو معرفی بکنید، شیر بکنید ویدیو رو. من رو در قسمت کامنت ها از نظرات ارزشمند خودتون بی نصیب نگذارید. میپردازیم به ویدیو بسیار جذاب و مفید امروز و موضوع بسیار جذاب و مفید امروز. ببینید، سوال اول اینه که آیا داروهای خوراکی برای درمان اختلال نعوذ تاثیرگذار هستند؟ خب 100% بله. در حال حاضر بیش از 200 نوع داروی خوراکی برای درمان اختلال نعوذ پیشنهاد شده. برخی از اونها رو در داروخانه ها میتونید پیدا بکنید، البته با توجه به تأثیری که این داروها روی بدن به ویژه روی افزایش فشار خون دارن. برای افراد مبتلا به بیماری قلبی انتخاب خوبی نیستن، حتی میتونن خطر مرگ رو هم به دنبال داشته باشن. پس قبل از مصرف این داروها حتما با اورولوژیست و پزشک خودتون مشورت کنید، بعد تحت آزمایش قرار بگیرید و از سلامت قلب خودتون مطمئن بشید. اما آیا اختلال نعوذ با مسائل روانشناختی مرتبطه؟ در این مورد ما ویدیوی جداگانه‌ای هم داشتیم که اگر ندیدید اون رو هم مشاهده بفرمایید. قطعاً که جواب این سوال بله هست. طبق تحقیقات صورت گرفته تقریباً 10 تا 20% از مشکلات مربوط به اختلال نعوذ ناشی از عوامل روانشناختیه. این عوامل روانشناختی میتونه از خستگی شروع بشه و تا فشار روانی، اخراج شدن از محل کار یا مواردی مثل مشکلات خانوادگی ادامه پیدا بکنه که فرد رو از داشتن تمرکز کافی باز میداره. اما آیا داشتن لباس زیر تنگ باعث اختلال در نعوذ میشه؟ خیر. اصولا ابتلا به اختلال نعوذ دلایل زیادی داره، اما برخی از اونها جسمی، برخی هم روانی هن. ولی تا به الان هیچ گونه شواهدی مبنی بر ارتباط نحوه پوشش فرد و یا حتی تنگ بودن لباس زیرش در ناتوانی جنسی مردان گزارش نشده و نمیتونیم اون رو به عنوان یک دلیل قطعی معرفی بکنیم. درسته که لباس زیر تنگ میتونه باعث گرم شدن بیضه ها بشه و کمتر بکنه تستوسترون سازی و اسپرم سازی رو، اما این کم کردن به حدی خواهد بود که دچار اختلال نعوذ بکنه مرد رو یا نه، این مورد بررسی قرار نگرفته و به احتمال زیاد در اون حد نخواهد بود که ما این رو به عنوان یک عامل اصلی ازش یاد بکنیم. اما آیا اختلال نعوذ یک بخش طبیعی از افزایش سن و پیر شدن؟ خیر. از دست دادن توانایی جنسی و عدم توانایی به دست آوردن حالت نعوذ به دلیل پیری موضوع طبیعی نیست، برخلاف آنچه که همه فکر میکنن. به طور کلی عوامل مختلفی در ابتلا به اختلال نعوذ وجود داره که افزایش سن میتونه یکی دیگه از اون عوامل باشه، اما از طرف دیگه هم پیری با مشکلاتی مثل بیماری های قلبی و عروقی، بیماری دیابت، فشار خون بالا و عادات شخصی مثل استعمال الکل یا مواردی از این قبیل میتونه باشه که همگی در ایجاد اختلال نعوذ نقش دارند. و اینکه آیا انسان میتونه در زمان دلخواه نعوذ ایجاد بکنه؟ خیر. یعنی در واقع انسان میتونه هر وقت که خواست نعوذ ایجاد بکنه؟ قطعا خیر، اگرچه ممکنه که این موضوع در مورد پسران نوجوان صادق باشه، اما کنترل اختیاری حالت نعوذ
در سنین بالاتر اتفاق نمیفته. نحوه تعادل هورمون‌های بدن و سایر تغییرات زندگی به طور مستقیم در برانگیختگی ذهنی و روحی انسان تاثیرگذار هستند. به همین دلیل دستیابی به حالت نعوذ محکم در مردان با سنین بالا ممکن طول بکشه و نیاز به تحریک و تصویرسازی بیشتری داشته باشن. اما آیا مصرف دخانیات یا الکل یا استفاده از مواد مخدر در اختلال نعوذ نقش داره؟ بله، به طور کلی هر مشکلی که به طور مستقیم به رگ‌های خونی یا عملکرد طبیعی اونها آسیب بزنه و یا حتی جریان خون به حالت تناسلی رو کاهش بده میتونه منجر به اختلال در نعوذ بشه. با توجه به اینکه دخانیات و الکل و همچنین مواد مخدر به طور مستقیم روی عملکرد رگ‌های خونی تاثیر دارند، اونها رو میشه به عنوان یکی از اصلی‌ترین عوامل ایجاد ناتوانی جنسی یا اختلال نعوذ معرفی کرد. آیا درسته که بیشتر مردان هرگز اختلال نعوذ رو تجربه نمی کنند؟ خیر. معمولاً طیف وسیعی از مردان در دوره‌های زمانی مختلف و با توجه به تجربیاتی که در زندگی شخصی خودشون دارند ناتوانی جنسی رو در حدود مختلف تجربه میکنن. جالبه بدونید که در مطالعات صورت گرفته روی مردان مشخص شده حدود 52% از مردان بین 40 تا 70 سال در به دست آوردن حالت نعوذ دچار مشکل اساسی هستند. و اینکه آیا اصلا مردان باید به فکر درمان اختلال نعوذ خودشون باشند یا نه؟ جواب پزشکی به این موضوع بله هست. خوشبختانه برای درمان ناتوانی جنسی و ناتوانی در به دست آوردن حالت نعوذ راهکارهای درمانی مختلفی وجود داره که همه مردان میتونن به شکل مختلف از اونها استفاده بکنن. به عنوان مثال ممکنه یک مرد صرفاً با مشاوره‌های جنسی و درمان روانپزشکی به حالت طبیعی برگرده و برای شخص دیگه ممکنه به استفاده از دستگاه وکیوم مردانه و یا حتی روش‌های جراحی و داروهای خوراکی نیاز باشه. در واقع این شرایط فرده که گزینه‌های درمانی رو تعیین میکنه و به پزشک جایزه میده که راهکارهای درمانی رو پیشنهاد بده. اما آیا دوچرخه سواری متناوب میتونه منجر به اختلال نعوذ بشه؟ به طور کلی دوچرخه سواری به صورت متعادل و متناوب تأثیری در عملکرد نعوذ نداره. اما مردانی که برای مدت زمان طولانی و در مسافت‌های طولانی دوچرخه سواری میکنن باید استراحت کنن. در ضمن طراحی صورت گرفته برای قسمت صندلی و بدنه دوچرخه از لحاظ ارگونومیک باید با بدن انسان سازگار باشه تا ناراحتی ناشی از دوچرخه کاهش پیدا بکنه. اما معمولا در دوچرخه سواری های طولانی احتمال بروز این مشکل به صورت موقت وجود داره. اما سوال بعدی این که آیا وجود اختلال نعوذ در مردان برای همسرانشون هم مشکل ساز؟ قطعاً بله. عدم درمان ناتوانی جنسی به معنی عدم توانایی اونها در برقراری رابطه جنسی لذت بخش و رضایت بخشه و طبیعتاً هر دو شریک جنسی رنج خواهند برد. عدم ارتباط مناسب بین مرد و زن و انکار مشکل از طرف مردان در بلند مدت میتونه منجر به افسردگی، اضطراب و همچنین کاهش اعتماد به نفس در هر دو نفر بشه که در نهایت حتی زندگی عادی اونها رو هم تحت تأثیر قرار میده. امیدوارم هر جا که هستید سالم و سلامت و دور از انواع بیماری ها باشید. با ارزش‌ترین دارایی هر فرد سلامتیشه. تا ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.